سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت در هر کجایی که هستید. دکتر جاوید هستم و در این ویدیو میخوایم در مورد خواب صحبت بکنیم. چرا بعضی ها خیلی کم خوابند؟ چرا بعضی ها قرص خواب میخورند؟ آیا میدونید هر شب چند صد میلیون قرص خواب داره در دنیا مصرف میشه؟ چرا که خوابشون نمیبره افراد و این یک فاجعه است. و خواب یکی از نشانه‌های اعتدال در بدن انسان هست. اگر کسی خواب خوبی داشته باشه یعنی آدم متعادل و سالمی هست و اگر کسی کم خواب باشه یا اینکه پرخواب باشه و موقعی که میخواد بیدار بشه سخت و سنگین بیدار میشه و حس خستگیش از بین نرفته یعنی تعادل در جسمش نیست. ویدیو بسیار مهم و جالب هست. با ما همراه باشید. عزیزان، میزان خواب در طول عمر افراد فرق میکنه. در سنینی که فرد تازه به دنیا اومده، نوزادان نیاز به خواب بیشتری دارند. هرچه رطوبت تن بیشتر هست، نیاز به خواب بیشتره. میبینید که نوزاد در روزهای اولیه زندگی خودش تمام وقت خوابه، فقط زمانی که شیر میخواد یا غذا میخواد بخوره چشاشو باز میکنه و بیداره. به مرور زمان خواب کمتر میشه و در سنین کودکی، جوانی و میانسالی خواب حدوداً 1/3 در واقع 24 ساعت رو به خودش اختصاص میده که حد نرمالی هست و در دورانی که افراد سنشون میره بالا، خشکی تنشون که بیشتر میشه، نیازشون به خواب کمتر میشه و میتونن کمتر هم بخوابن. البته برای خواب قانون نوشته شده ای وجود نداره، ولی از دیدگاه طب سنتی افرادی که مزاج تری دارن، بدن رطوبتی تری دارن، یعنی رطوبت به معنی اینکه در واقع خشک نیستن و لاغر نیستن، اینها نیاز به خواب بیشتری دارن. اینقدر باید بخوابین تا خستگیتون برطرف بشه، در صورتی که بدنتون متعادل باشه. و بعضی ها با 5 تا 6 ساعت خواب احساس نیازشون برطرف میشه و بعضی ها هم نیاز به 8 تا 10 ساعت خواب دارن که اینها رطوبت بدنشون بیشتر هست و رطوبت مغزشون بیشتر هست که اینها هم بلا اشکال خوابیدن. فقط اون چه که مهمه اینه که راحت بخوابن، خواب پریشان نبینن، راحت هم از خواب بیدار بشن و حس کسالت بعدش نداشته باشن. بنابراین راهکارهایی رو خدمت شما عرض میکنیم. در مورد مکانیسم خواب خیلی نمیخوام ورود کنم. مکانیسم خواب خیلی جالبه. در واقع به نوعی وقتی فردی میخواد به خواب برود، روح بخاری از تنش خارج میشه و توجه از روی تن برداشته میشه و فرد میبینید که در واقع وارد یک فضای دیگه‌ای میشه که بحث مفصلی هست و خواب یه چیزی شبیه مرگ که در واقع خیلی ها هنوز مکانیسم دقیق اون رو نمیدونن، ولی همه ما و همه جانداران نیاز به خواب داریم و خواب برای تنظیم بدن و تعادل بدن بسیار مهمه. جالب بدونید بهترین جذب مواد در زمان خواب اتفاق میفته. در شب، در موقع آرامش جذب اتفاق میفته. بهترین میزان ترشح هورمون رشد در موقع خواب اتفاق میفته. یعنی کسانی که در سن رشد هستن، کودکان و فرزندان شما، با خواب مناسب رشد متعادلی خواهند داشت. کسانی که میخوان هورمون‌های جنسیشون متعادل بشه باید خواب مناسبی داشته باشن، چرا که اون هورمون‌ها هم در زمان خواب بهترین ترشح رو داره. از لحاظ طب سنتی خواب مزاجش سرده و بدن رو سرد میکنه و به خاطر همین شما زمانی که از صبح از خواب میخواین بلند شید با یک حالت سستی ابتدایی بیدار میشید. بنابراین بهتره که این اصولی که خدمت شما میگم رعایت بفرمایید تا از خوابتون بیشتر لذت ببرید.
کسانی که کم خواب هستن، کسانی که دیر خوابشون میبره چه کار بکنن؟ کسانی که کم خواب هستن اینها خشکی مغزشون زیاده. از مصرف مواد غذایی خشک و گرم کمتر استفاده بکنن، مثل ادویه‌جات خشک، مثل عطرهایی که خشکی به مغز میده و مثل پنیر و مثل چیپس، موادی که در واقع خشکی رو زیاد میکنه، مثل چای و قهوه. اینها در واقع کمخوابی ایجاد میکنند، خصوصا قهوه که میدونید که خشکی، چون خشکی رو زیاد میکنه، کمخوابی ایجاد میکنه و بعضیا به عنوان داروی بیدار موندن شب امتحان ازش استفاده میکنن. بنابراین اینها این مواد رو نباید استفاده بکنن و شما برای اینکه مزاج خودتون رو بهتر بشناسید و غذاهای گرم و سرد رو بهتر بشناسید، میتونید به سایت دکتر گرین لایف مراجعه بفرمایید که در دیسکریپشن هم می‌نویسن. میتونید مراجعه بفرمایید و کتابچه های کوچکی هست که اونا رو تهیه بکنید برای اطلاعات تکمیلی خودتون. برای کسانی که کم خواب هستن، موادی که رطوبت به تنشون میده در شب استفاده کنن، مثل کاهو، مثل شربت سرکنگبین با کاهو، سرکه شیره با کاهو، خیار و مغزجات. یکی از توصیه های مهم ما استفاده مغزجات در شبنگام هست، خصوصا پسته، بادام، فندق و گردو که اینها برای افرادی که بالای 50 سال سن دارن در واقع پروتئین بدنشون رو تأمین میکنه و انرژی بخش خیلی خوبی هست. زیاد نمیخواد استفاده کنن، شور هم نباشه، به صورت خام باشه، یک دانه بخورن، مثل آدامس بجون که جذب بزاقی خوبی هم به همراه داشته باشه. اگر کم خواب هستید، یک لیوان شیر گردو بخورید. به این شکل، شیر نداره، یک عدد گردو یا 2 عدد گردو، یک لیوان آب، یک قاشق عسل تو مخلوطون، 3 دقیقه زد، یک شیر گردو، شیر آب تبدیل میشه به شیر سفید چرب. آرام آرام اینو مصرف بکنید. کسانی که کمخوابی دارند میتونن ملاج سر و شقیقه های خودشون رو با روغن بنفشه شبها چرب کنند. کسانی که کمخوابی دارند از قبل از اینکه در واقع وارد رخت خواب بشن، سعی کنن کمی فعالیت بدنی داشته باشن، یه مقدار پیاده روی تند. کسانی که کمخوابی دارن معمولا تحرک بدنی خوبی هم ندارند و سودای مغزشون زیاد شده. بهتره که گردش خون خودشون رو یه مقداری بالا ببرن و بدن هم حس خستگی پیدا میکنه که خواب شیرینتری رو به همراه خواهد داشت. در مورد رنگ ملافه و رنگ در واقع دوشک، بهترین رنگ سفید هست که استفاده کنند، برای خواب مناسب تر هست و اتاق خواب خودش در واقع یکی از جاهای مهمی است که 1/3 عمرمون رو ما در اونجا میگذرونیم. بنابراین دوستان، اتاق خواب رو باید خیلی بهش برسیم. از حیث جنس کالای خوابی که استفاده میکنیم، الیاف طبیعی باشه، حتی المقدور الیاف پلاستیکی و موادی نباشه، الیاف طبیعی باشه، بالشت هایی که داخلش پر باشه، پشم باشه یا پنبه باشه و پارچه های نخی، و دوشکمون هم همچنین از مواد طبیعی پر شده باشه. اینها مهمن. در اتاق خواب خیلی خوبه که ما چراغ نمکی بذاریم، چراغ های نمکی که داخلش یه نوری روشن میشه و باعث پاکسازی هوا میشه و انرژی های مثبت ایجاد میکنه. این رو هم میتونید در واقع در ویدیوی مربوط به نمک ما میتونید اطلاعات خودتون رو تکمیل کنید. استفاده از رنگ های کارشناسی شده و علمی برای اتاق خواب خیلی مهمه. افرادی که سردی مزاج دارن، اینها اگر رنگ اتاق خوابشون رو رنگ های گرمی قرار بدن، مثل رنگ قرمز، رنگ نارنجی، رنگ صورتی، این در واقع باعث تحریک هورمون ها میشه. برای امور مربوط به زناشویی هم بسیار مناسبه و باعث تحریک زوجین میشه. یک روشی که خوابتون رو میتونه تنظیم بکنه اینه که موقعی که میخواین بخوابید در واقع به یک سری چیزایی توجه میکنید و توجه به توجهتون باعث خواب میشه. یه مقدار پیچیده است ولی روش فکر کنید و تمرین کنید و نفسهای عمیقی که قبل از خواب میتونید بکشید، اینها کمک میکنه به خواب بهتر شما عزیزان. در اتاق خوابتون سعی کنید از گلاب و عطرهای طبیعی استفاده بکنید.
اگر شما یک شاخه گل مریم یا گل نرگس رو داخل اتاق خواب بذارید، حدود 1 هفته فضای اتاق عطرآگین میشه و مغز شما رو گرم میکنه و خواب بسیار بسیار خوب و دلنشین رو برای شما به همراه خواهد داشت. بعضی افراد هستن که موقع خواب افکار شلوغی سراغشون میاد. به این نکته توجه بکنن. کسانی که خیلی پریشانی و افکار مختلفی سراغشون میاد، سعی بکنن که یک کاری انجام بدید. یک دفتری داشته باشید که اون دفتر رو در واقع بذارید جلوتون. نگرانی هایی که دارید روی دفتر یادداشت بکنید و سعی کنید یک راه حل ساده هم جلوش بنویسید. یک سری امور هم هست که نگرانید و کاری از دست شما بر نمیاد، اون رو هم جلوش بنویسید. من کاری از دستم بر نمیاد و این رو به هوشمندی این عالم هستی می سپارم. و این دفتر رو داخل اتاق خوابتون نذارید، بذارید بیرون و بگید که شما باشید تا بعداً در واقع به شما رسیدگی کنیم. این باعث میشه که ضمیر ناخودآگاه شما راحت میشه و افکار شما از مغز شما منتقل میشه به کاغذ و منتقل میشه به اون نوشته و یک فریب در واقع آگاهانه مغز میخوره برای خواب بهتر. عزیزان، کسانی که غذاهای فست فودی و سودازا زیاد مصرف میکنن، کالباس، نوشابه، ساندویچ، فست فود زیاد استفاده میکنن و غذاهای سرخ کردنی، خوابهای پریشان میبینن. خوابهای پریشان نتیجه استفاده غذاهایی هستش که ناسالم هستن. کسی که مزاج متعادلی داره به هیچ عنوان خواب پریشان نباید ببینه. بعضی هستن میگن ما حس میکنیم یک چیزی خودشو میندازه رو ما، به قول عامیانه میگن بختک خودشو انداخته روی ما و این به خاطر همین مصرف غذاها و مصرف در واقع یک سری از موادی هست که اینها ناسالم و ناپاکند. بهترین زمان خواب حدود ساعت 10 شب تا 4 صبح هست. این عالی ترین زمان هست. عزیزان، اگر حدود 6 ساعت بخوابند و بعد بیدار بشن و یک مدتی رو بیدار باشن و یک تایمی از خواب رو اختصاص بدن به میان روز، در قبل از حدود ظهر، 1 ساعت قبل از ظهر اگر بخوابن، اینها در واقع خواب خیلی خوبیه. اون تایم که به خواب قیلوله هم معروفه و در مدارس ژاپن جالبه بدونید که این خواب رو اجباری کردن و بچه ها رو در اون تایم میخوابونن و در سر کلاس 1.5 ساعت در اون تایم میخوابونن، چون خوابی هست که حافظه رو تقویت میکنه و به شدت اثر مثبتی میذاره بر روی سلامتی و تندرستی. کسی که میخوابه در واقع بعدش که بیدار میشه یک سردی داره، یک رخوتی داره. بهترین کار بعد از خواب مصرف غذاهای گرم هست، مثل عسل. 1 قاشق عسل در 1 لیوان آب، اینو هم بزنید و میل کنید. و اگر صبحها بعد از خواب یه مقدار اسپند دود کنید یا کندر یا خاکشیر رو دود بکنید، گرمایی در محیط ایجاد میکنه که از طریق بویایی مغز رو گرم میکنه و حس نشاط و شادابی خوبی میده. به خاطر همین قدیمی ها عادت داشتن که صبحها که بلند میشدن یک اسفندی هم دود میکردن که یک رسم حکیمانه و جالبی هست. اگر تا اینجای ویدیو از مطالبی که گفتیم خوشتون اومد، لایک، کامنت و سابسکرایب بفرمایید. با ما همراه باشید در ویدیوهای بعدی. به امید دیدار. خدا نگهدار.